در قرن 21 میلادی پس از گذشت هزاران سال از جنگ میان آدمی کماکان جنگ‌ها ادامه داشته، اگرچه که امروزه تجهیزات سنگین و پیشرفته مثل موشک‌ها، هواپیماها، تانک‌ها و غیره در سطح عظیمی به کار گرفته می‌شوند. هنوز بدنه اصلی و تمام کننده ارتش‌های جهان نیروهای پیاده مجهز به سلاح‌های انفرادی هستند. به همین دلیل سلاح‌های مورد استفاده این نیروها از اهمیت بالایی برخوردار بوده و نقش تعیین کننده ای را در نبردها دارا می باشد. در کشور ما به سبب وجود ترکیبی از سلاح‌های غربی و شرقی و وجود 3 سازمان بزرگ نظامی مستقل مثل ارتش، سپاه و نیروی انتظامی تنوع تسلیحاتی بالایی وجود دارد. امروز میپردازیم به آشنایی با چند عدد از سلاح‌های نظامی ایران. گروه اول AK-47 خانواده سلاح‌های کلاش که با AK-47 در سال 1947 پایه‌ریزی شدند، همراه با مدل نوسازی شده آن AKM در زمان خود دنیا را فتح کردند. در کشور ما به صورت گسترده در هر 3 ارگان نظامی، در ارتش به صورت پراکنده و در نیروی انتظامی و سپاه پاسداران به عنوان سلاح سازمانی استفاده می شود. البته سری AK دارای مدل‌های کپی شده بسیاری هستند، از جمله تولیدات چین، آلمان شرقی، مجارستان و غیره را می توان نام برد. در کشور ما بسیاری از این مدل ها به صورتی به هم ریخته و بدون تمایز استفاده می شوند، لذا صرفاً از نام کلاشینکوف برای بیان این دسته استفاده می کنیم. این سلاح به قدری از لحاظ استانداردهای ماژولاریتی و ارگونومی امروزه عقب است که حتی انجام آپگریدهای بعضاً سنگین که شامل نصب ریل پیکاتینی از کنار روی کاور سلاح و نتیجتاً نصب اپتیک ها می شود و یا تعویض هنگاردها با مدل های ریل پیکاتینی دار روی این سلاح آن را به جای نزدیک به استانداردهای نبرد امروزی نمی رساند. گرچه که در کشور ما چنین به روز رسانی‌های حداقلی نیز عملیاتی نشده اند. این سلاح از کالیبر 39 7.62 استفاده می کند که در دنیای امروز ضعیف‌ترین عملکرد را در رده کالیبرهای تهاجمی دارد، اما جایگاه استراتژیکی به خصوص در خاورمیانه را داراست. گسترده ترین مدل استفاده شده از سلاح کلاش در کشور ما مدل چینی آن یعنی اسلحه تایپ 56 می باشد و مدل تولیدی درون کشور توسط صنایع دفاع که با نام کلاش 7 یا KL76 عرضه می شود نیز در واقع یک کپی از روی این مدل چینی است. سلاح شماره دوم ژ3. پیش از هر چیز توجه داشته باشید بر اساس تعریف سلاح‌های تهاجمی که در ابتدای مقاله بیان شد، این سلاح با توجه به کالیبر 51 7.62 خود در رده سلاح‌های تهاجمی قرار نمی‌گیرد، بلکه از آن به عنوان یک بتل رایفل یاد می‌شود. اما استفاده کلی این سلاح دست کم در نیروهای مسلح یا به طور بخصوص ارتش جمهوری اسلامی ایران تا حد زیادی همان نقش سلاح‌های تهاجمی است. بتل رایفل ژ3 یا HKG3 ساخت شرکت آلمانی سلاح سازمانی ارتش کشورمان از زمان پهلوی تا کنون است. این سلاح از عملکرد فشار مستقیم گاز باروت با غلتک استفاده کرده و از یک خشاب 20 تیری تغذیه می شود. این سلاح نیز همانند سلاح کلاش در زمان خود موفقیت‌هایی کسب کرده، اما باز هم نگاهی به سلسله جایگزینی آن در کشور زادگاه یعنی آلمان نشان دهنده جایگاه این سلاح در دنیای امروز است. کشور آلمان سلاح ژ3 را به عنوان سلاح سازمانی ارتش خود استفاده می کرد، اما در سال 1997 این سلاح جای خود را به سلاح جدید G36 ساخت همان شرکت داد. خود سلاح G36 در ارتش آلمان چندین بار مورد به روزرسانی قرار گرفته و همکنون آخرین مدل این سلاح G36A4 تحویل نیروهای آلمانی شده است و با این وجود در سال 2018
18 ارتش آلمان امتحانات نهایی جایگزینی سلاح G36 را آغاز کرد. نهایتاً این سلاح در سال 2020 به طور کامل با یکی از سلاح‌های ارائه شده توسط شرکت‌های راین متال و اشتایر جایگزین خواهد شد که یعنی سلاح G3 ما حداقل 3 نسل از میادین جنگ امروزی عقب است. این سلاح متاسفانه به قدری طرح منسوخی دارد که حتی آپگرید آن با نصب ریل و اپتیکا نیز از لحاظ اقتصادی و عملیاتی به صرفه نبوده، اگرچه میتوانیم نگاهی به آن به عنوان یک سلاح DMR یا تیرانداز دقیق در سطح گروه خود در صورت تقویت دقت لوله و نصب دوربین‌های جدید به آن داشت. به خاطر وجود سلاح SVD که همین نقش را ایفا می‌کند در خدمت و در سطح انبوه، انجام چنین کاری منطقی و عاقلانه نیست و تنها گزینه پیش رو جایگزینی کامل و کنارگذاری این سلاح است. سلاح بعدی اسلحه تهاجمی CQ-556 آخرین مدل سلاح‌های تهاجمی مورد استفاده در سطح نسبتاً انبوه در کشور ما اسلحه CQ-556 ساخت نورینکو چین است. این سلاح یک کپی مستقیم بدون لیسانس یا همون مهندسی معکوس از اسلحه M16A1 آمریکایی است که البته با کیفیت بسیار پایینتری نسبت به مدل اصلی M16 ساخته شده و طبیعتاً ارزانتر از آن هم عرضه می شود. برای بررسی بهتر از این سلاح ابتدا نگاهی به خود M16 داشته باشیم، سری M16 و یا به طور کل خانواده AR-15. این سلاح بسیار سبک، دارای ارگونومی فوق‌العاده بالا و ایدئال‌ترین کنترل هاست و همچنین از کالیبر بسیار موفق و مؤثر 45 و 56 استفاده می کند. به سبب همین برتری ها سلاح M4 از آخرین مدل های خانواده AR-15 هنوز در ارتش ایالات متحده در حال خدمت است. اما نکات مهمی در خصوص سلاح‌های این خانواده وجود دارد. برخلاف رقیب شرقی این سلاح‌ها کلاشینکوف که تمرکز در طراحی و عملکرد سلاح بر سادگی و آسانی و ساخت و کار با سلاح است، سلاح M16 سلاحی پیچیده و با طراحی و ساخت بسیار ظریف‌تر است. به همین دلیل عموماً هزینه و پیچیدگی ساخت یک قبضه از این سلاح حداقل 2 برابر یک قبضه سلاح کلاش است. سلاح‌های خانواده AR-15 از عملکرد مستقیم گاز بارود استفاده می‌کنند که گاز بارود را مستقیما به آلات متحرکه سلاح می‌رساند و با انبساط این گازها آلات متحرکه و گلنگدن به عقب حرکت کرده و سلاح مسلح می‌شود. این روش مسلح سازی اگرچه نسبتاً ساده و به لحاظ بازدهی گاز کاملاً مناسب است، اما به لحاظ دوامپذیری دقیقاً بهترین نیستند. مشکل این سیستم ورود گازهای کثیف داخل عملکرد اصلی سلاح است که به مرور زمان و با عدم نظافت صحیح و یا در شرایط نگهداری نامناسب احتمالش را وجود دارد که باعث گیر در سلاح شود. ایران هم سلاح تایپ 56 که کپی ارزانتر چینی کلاش است و چند سال بعد CQ-556 را از چین خریداری کرد. سلاح CQ البته با توجه به قیمت بالاترش در سطح انبوهی خریداری نشده و تنها برای مجهز کردن چند تیپ، عمدتاً تیپ های اصطلاحاً نیروی ویژه، تهیه شد. تیپ 65 ارتش پس از چند تست از قبول این سلاح خودداری کرد، ولی تیپ صابرین سپاه پاسداران احتمالاً یا از سر نبود انتخاب دیگر و یا به خاطر نبود دانش و آزمایش‌های کافی این سلاح را به خدمت گرفت. و اما رسیدیم به پایان قسمت اول از بررسی سلاح‌های نظامی ایران. امیدوارم از تماشای این ویدیو لذت برده باشید.